سخنچین یا چغلخور از این قبر در اونجی ببرزور در اینجی باید ما بین دو دوست جدایی بندازن ما بین دو فیملی دو خانواده نفرت ایجاد کنه کینه ایجاد کنه و از غیبت قدرم زیاد است گناهش غیبت از زنا بدتره چغلخوری و سخنچینی از غیبت بدتره پس سخنچینی هم از گناه زنا قدر بدتره رسول خدا میگه که نمام سخنچین در عربی میگه نمام نون میم الف باز میم الا انبئکم بشرارکم آیا میخواین که ما شرور مردم ها را شریر انسان ها را پست انسان ها را ما اونا را دربارش شما رو بگم تنبه یعنی شما را خطره کی گنٹی الارم بزنم برای شما قالوا بلا یا رسول الله قال المشاؤون بالنميمة المفرقون بين الأحبة الباعون للبراء المعاعب قال المشاؤون بالنميمة بدترین افراد پسترین انسان ها شریرترین انسان ها یکی سخنچینی مونه و درمیان دو دوست جدایی میندازه المفرقون بین الاحبه احبه یعنی دو دوست دیگه خود خوش داره از محبت گوش ده دوست ما بین خود علی که حسد مبتلای هر چیز دیگه ما بین دو دوست جدایی میندازه الباعون للبراء المعایب و در جستجوی عیوب افراد صالح همیشه تجسس که بایی ما افراد صالح را عیوب را آشکار کنیم امیر مومنان مظلوم عالم این امیر مگه که شراركم المشاؤون بالنميمة المفرقون بين الأحبة المبتغون للبراء المعايب بدترین انسان همیه که ما بین دو احبه دو دوست جدایی میندازه مثلا او کم ذره از لحاظ چهره از لحاظ خوبصورتی کم ذره خوبصورته دیگه انسان فطرتا دنبال خوبصورت موره چی دختر باشه چی دنبال بچه باشه موره البته پس پوشی شهوات این برداشت نمونه تارگیت یکه لیکن دو دن از خود خوب خواستگار داره دو خواستگار داره این موره گیره از تارگیت هم بچه که کم ذره خوب است گیره از موره بگه این تین تکده تا ما بین زیاردو چکار کنه جدایی میندازه چرا بخاطر حب و شهوت از خود تو خود دوستی کنی کچی چون ممکنه اون نفری سی ایر زیاد لیفت بیده بیر زیاد لیفت نده ای از خاطر یزی شهوت خوب ما بین دو دوست جدایی میندازه